بسم الله الرحمن الرحيم. قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: نوّروا بيوتكم بتلاوة القرآن. عرض و سلام و ادب محضر شما خوبان، سروران عزیز، بینندگان عزیز، انشاءالله که صحتمند و سلامت و عافیت باشید. موضوع امروزی ما خواندن قرآن کریم و اهمیت خواندن و تلاوت قرآن کریم است. از اون جایی که من باب وظیفه و بیشتر از خواهران عزیز ما از کشورهای مختلف سوال کردند در ارتباط با این که ما قرآن از روی خوانده نمیتانیم یا قرآن بلد نیستیم که قرائت بکنیم، ما چی کار باید بکنیم که از ثواب خواندن قرآن کریم محروم نشیم؟ قبل از اینکه روی از اون موضوع بریم، خدمت عزیز و عرض میرسانیم که حدیث گوهربار پیامبر خدا صلوات الله علیه و سلام که میفرماید شما خانه هایتان را با خواندن قرآن منور بسازید. ولا تتخذوها قبورا، یعنی خانه هایتان را مثل قبر نگیرید. اینجا تشبیه کرده خانه را به قبر. چرا؟ به خاطر که قبر ظلمت دارد، هم خشک است و هم خاموش است و هم تاریک است. یعنی در خانه‌ای که قرآن خوانده نمیشه مثل یک قبر میمونه که در او هیچ نور معنویت وجود نداره. حدیث گوهربار ادامه داره، بعدش میفرماید فإن البيت إذا كثر فيه تلاوة القرآن، وقتی در خانه قرآن زیاد تلاوت شود، كثر خيره، خیرات این خانه زیاد خواهد شد. خیرات منظور همون خیر و برکت از او خانواده است و اهل از او خانه است. و تسع اهله، اهل این خانه وسعت پیدا می کند. ای از عظمت چیست؟ ای از نور و معنویت قرآن کریم است. روایت زیاد داریم در ارتباط با ثواب خواندن قرآن کریم، با گوش دادن به قرآن کریم استماع و به تعلیم و تعلم قرآن کریم، که حدیث معروف و مشهور که پیامبر خدا صلوات الله علیه و سلام میفرمای خیرکم من تعلم القرآن و علمه، یا خیارکم من تعلم القرآن و علمه، بهترین شما کسی است که قرآن میآموزد و برای دیگران میآموزانند. خداوند انشاءالله ما را جمله اهل قرآن قرار بدهد. حالا موضوع اینجا آمد که برای آنانی که قرآن خواندن بلد نیستند، یعنی قرآن یاد ندارند، اولی که کسانی قرآن خواندن یاد نداشتن یا والدین اهتمام نکرده که قرآن بیاموزن، اینا در آوان کودکی و آوان نوجوانیشان بوده، یا اینکه خودشان تعلل کردن در قسمت از این که بهترین کتاب آسمانی ده اینا نمیتونن خوانده، محروم شدن از این سعادت بزرگ، یا اینکه به گفتگی یک تکه کلام دارن عربا میگن ظروف آمد، یعنی یک حالت برایشان پیش آمد که همین فرصت برایشان میسر نشد که تا قرآن عظیم الشان اینا بیاموزن و قرآن تلاوت بکنن یا آشنایی پیدا بکنن به کلمات قرآن عظیم الشان. خب به هر حال این یک موضوع و یک بخش است که البته یا تعلل گفتیم یا ای که احساس مسئولیت نشده از خانواده، اما یک وقت است که طرف مقابل سعی و تلاش خود کرده آنچنانی که باید قرآن با زعم خودش یا با فکر خودش یا با علاقمندی خودش قرآن تلاوت بکنه، نمیتونه با مثل قاری صاحبایی که قرائت میکنن اون رقم قرآن بخونه. خدمت عزیزا مرحله اول باز میایم، اونایی که تعلل داشتن خب اما فعلا علاقمند شدن که قرآن بیاموزن، هیچ فرق نمیکنن، در زمانش نوجوان بودن، طفل بودن، قرآن نیاموختن، حالا عمرشان بزرگ شده، شاید بگیم خانم خانه هستن بعضیا، یعنی ما تأکیدات داریم، لذا فرصت بسیار خوبه، مراکزهای بسیار خوب قرآنی وجود داره، اساتید معظم قرآنی به حمدالله هست، خدا را سپاسگزار هستیم، عزیزانی که ما را حمایت کردن، برنامه دینی و قرآنی ما را حمایت کردن، در فرصت بسیار بسیار نزدیک انشاءالله خدمتتان یک پکیج کامل از دروس قرآنی که آغازش از الفبای خود آشنایی عرب است، کروخانی روانخانی است، تا روش های حفظ قرائت، تا تجوید ابتدایی و تا موضوعات بعدیش که به حمدالله میتونه از طریق می چینل هم متابعت داشته باشن عزیزان ما، انشاءالله ما ایده هم در خدمت عزیزا قرار میتیم. دوستا دقت بکن این روایته، این روایت مخصوص کسانی هستند که میگن
ما چطور شود که قرآن نشد فرصت برای ما، نیامد قرآن بیاموزیم؟ حالا چی کار باید بکنیم؟ عمر ما بزرگ شده، پدرها بزرگ شدن، مادرای ما بزرگ شدن عمرشان. اینجا میگه امام موسی بن جعفر از شخص سوال کرد که میخوای در دنیا بمانی؟ فقال نعم. او شخص فرمود بله. ولمه؟ گفت چطور میخوای که در دنیا بمانی؟ یعنی حضرت امام پرسان که چطور دوست داری که در دنیا بمانی؟ ایشان فرمودن، او شخص فرمود قال لقراءت قل هو الله احد، میخوایم در دنیا بمانم به خاطر خواندن چی؟ سوره قل هو الله احد. بله، اینجا بر ما مشخص میکنه که مادران عزیز، پدران بزرگوار، شمایی که فرصت نشد قرآن یا حفظ بکنین یا یاد بگیرین یا بخونین، بهترین فرصت از این است که ما الحمدلله مسلمان هستیم، سوره فاتحه را حفظ داریم که پنج وقت در نماز خوانده میشه، سوره اخلاص قل هو الله احد حفظ داریم، ما سوره انا انزلنا را شک درش نیست ما حفظ داریم، سوره انا اعطیناک الکوثر ما حفظ داریم، چهار قل ما حفظ داریم، حداقل آیه الکرسی را. بهترین راهی است که ما این خودش هم میشه قرآن خواندن. ما در تلاش ازی باشیم که حداقل فرصت برای ما داده میشه، در خانه نشستیم، سن ما بزرگ شده، فقط تسبیح به دست ما، یا الله میگیم، ذکر پروردگار میگیم، صلوات میفرستیم بر پیامبر، آل پیامبر، و در کنار ازی سوره های از قرآن که ما در حافظه ما در نمازهای پنج وقت میخوانیم، مثل قل هو الله، سوره فاتحه، آیت الکرسی. پس در روایت مشخص شد که این می ثواب را که ما تمام قرآن میخوانیم یا قاری صاحبه یا دیگر مردم، این ثواب به اون فردم هم داده میشه که تنها به این فکر نباشه که ما تنها قل هو الله را خواندیم، عمو عظمت خدا برش میده. بعض اوقات مادران سوال میکنن که ما قرآن اگر از روی قرآن نگاه بکنیم چی؟ قرآن خوانده نمیتونم. بله، النظرت فی المصحف عباده، نظر کردن، نگاه کردن به قرآن کریم عبادت است. از این فرصت خوب استفاده میشه، قرآن باز میکنیم، خط در خط، از حداقل خطش که ما میتونیم، اگر خوانده نمیتونیم، میتونیم سر هر خط دست خدا گرفته یا تکبیر بگوییم یا صلوات بگوییم، این هم ثواب میشه، چون نگاه کردن به خود قرآن عبادت است، استماع قرآن عبادت است، جلسات قرآن، حضور در جلسات قرآن عبادت است، تعلیم و تعلم قرآن عبادت است. خب ما از این فرصت ها چی خوبه که استفاده بکنیم و بهره مند بشیم، از فضای قرآنی و خانه های خود معطر بسازیم، فضای کاری خود معطر بسازیم. خواهران عزیز ما که خانم خانه هستند، هیچ به این فکر و به این تصور نباشن که حتما باید یک خانه جداگانه باشه و سر صدا نباشه و که باز اینا قرآن بخونن، فرق نمیکنن. وقتی که شما میین دیک میکنین، آشپزی میکنین، میتونین سوره قل هو الله زمزمه بکنین، میتونین که ذکر پروردگار رو بگین، ثواب اجر و پاداش از این فرصت ها ما میتونیم غنیمت شمرده و از این فرصت های طلایی که در زندگی ماست میتونیم بهره مند شویم. لذا با توی قوانینی که بعضیا میگن که حتما باید به این شکل خوانده شود، مد به این رقم کشش شود و غنده ها به این رقم گرفته شود، این به اهل متخصص است. ما نمیشه که ده واجب الوجوب بالای همه اینه فرض بسازیم که شما حتما مثل که قاری صاحب میخونه و مشکل بخونید، به این شکل نیست. به اهل متخصص، کسایی که اهل تخصص دارن، باید به موش شوی وجه احسن خوانده شود، و عزیزان ما که توانایی از او بیشتر ندارن، کسب کارشان، رشته هایشان دیگه چیز است، قرآن میتونن که به طریق صحیح یا از طریق قرائت ها و تلاوت ها استماع بکنن، شنیدن قرآن هم ثواب داره، یا از طریق ازی که عزیزان میتوانن که چی بکنن، سوره هایی را که اینا حفظ دارن او را زمزمه بکنن که فضای خانه های خود معطر بسازن با تلاوت قرآن کریم، که خودش میشه یک فرهنگ در بین خانواده های ما. خداوند انشاءالله به همه ما توفیق خواندن قرآن کریم و عمل به قرآن کریم انشاءالله عطا بکنه، و ما را عزیزان از دعای خیرتان فراموش نکنین. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.